با درود. در این ویدیو میخوام این اسپیکر میکرولب رو تعمیر کنم. مشکل این دستگاه اینه که در حالت عادی و هنگام پخش از خودش تولید نویز میکنه، مثل همین چیزی که در تصویر میبینید و میشنوید. این دستگاه حدود 2 یا 3 سال پیش هم همین مشکل رو داشت که با تعویض 2 تا مقاومت این مشکل رو برطرف کردم. ولی الان مجددا این مشکل ظاهر شده و از اونجایی که این دستگاه روشن میشه و کیفیت صدای خوبی هم داره و فقط در حالت عادی تولید نویز میکنه، میشه خیلی راحت به این نتیجه رسید که ترانس و پل دیود و آیسی سالم هستن و قطعاتی که ولتاژ و جریان آیسی ها رو تامین میکنن دچار مشکل شدن. همونطور که در تصویر میبینید این 2 تا مقاومت سبز رنگ که مقدارشون 190 اوم هست رو جایگزین مقاومت قبلی که مقدارش 180 اوم بود کردم. مقاومت قبلی به دلیل عبور جریان زیاد مقدار مقاومتش کاهش پیدا کرده بود و از اونجایی که مقاومت 180 اوم نداشتم از مقاومت 190 اوم استفاده کردم. خب حالا بورد رو از این صفحه جدا میکنم تا تسلط بیشتری روی بورد داشته باشم. تا من این پیچا رو باز میکنم، اگه سابسکرایب نکردی حتما سابسکرایب کن. بعد از باز کردن بورد قطعات رو از نظر ظاهری بررسی میکنم، مخصوصا خازنا رو. خب حالا وقتی که به این قسمت فلزی این خازن دست میزنم، خروجی دستگاه تولید صدا میکنه. این یعنی آیسی آمپلیفایر من تقریبا سالم است. دلیل این که میگم تقریبا سالم هست هم در ادامه کامل توضیح میدم. ولی دلیل این که این خازن چرا ورودی آیسی آمپلیفایر رو تحریک میکنه اینه که دستگاه بدن من رو که به عنوان یک جسم خارجی هستم و پاهای من روی زمین هست رو به عنوان یک سیگنال ناشناخته شناسایی میکنه. ولی اگه یک دستم رو به منفی آیسی وصل کنم و دست دیگم رو به قسمت فلزی خازن وصل کنم، این صدای نویز به شدت کاهش پیدا میکنه. ولی اگر این کار رو کردین و تأثیری نداشت، بهتره که اون خازن رو تعویض کنید. خب حالا این مقاومت ها هنوز داغ میکنن. حالا میخوام این دستگاه رو به کلی تعمیر کنم، نه با تعویض 2 تا مقاومت. اول میام مسیر مثبت و منفی رو دنبال میکنم که ببینم به کدوم قطعات میرسه. این مسیر که ولتاژ مثبت هست مستقیم از پل دیود اومده و رسیده به یک سر مقاومت 190 اوم به این نقطه و سر اون یکی مقاومت به یک ترانزیستور وصل شده. مولتیمتر رو روی حالت تست دیود میذارم تا بتونم پایه های این قطعه رو مشخص کنم. اگر از ویدیو خوشت اومد حتما لایک کن. خب همونطور که دیدید این ترانزیستور از نوع PNP هست. خب حالا مولتیمتر رو روی حالت ولتاژ میذارم تا ولتاژ دیود زنر و ولتاژ ورودی رو اندازه بگیرم. خب این ولتاژ 5.28 ولت در واقع ولتاژ دو سر دیود زنر 1N4733 هست که یعنی ولتاژ این زنر 5.1 ولت هست، ولی در اینجا تقریبا 2 ولت افزایش ولتاژ داره. همین افزایش ولتاژ میتونه باعث ایجاد نویز در مدار باشه. این ولتاژ دیود 1N4742 است، یعنی 12 ولت که در اینجا 2 افت ولتاژ داریم. و یکی دیگه از دلایلی که میتونه باعث ایجاد نویز بشه همین کثیف بودن قسمت مسی بورد هست. من این قسمت رو با اسپری خشک جستجو میدم و با گوشت پاکن پاک میکنم. بعد از تمیز کردن بورد، برای اینکه راحت‌تر بتونم مدار رو بررسی کنم، جای قطعات مقاومت و زنر رو علامت گذاری میکنم. البته در این مدار ما 3 تا دیود زنر داریم، 5.1 9.1 و 12 ولت که ولتاژ هر 3 تا زنر کمتر یا بیشتر از ولتاژ نامیشون است. بنابراین هر 3 تا دیود زنر رو تعویض کردم. بعد از تعویض زنرها باز هم مشکل من حل نشد. از اونجایی که تک تک پایه ها رو چک کردم و ولتاژ تغذیه به تمام پایه ها میرسید، از همینجا میشه فهمید که قسمت مسی بورد قلمردگی نداره. ولی با این حال اون رو از نظر ظاهری بررسی میکنم. اگر شما دیدید که بوردتون قلمردگی داره، یک بار دیگه اون پایه رو لحیم کنید. حالا میخوام توجهتون رو به این موضوع جلب کنم. وقتی که حرف از ایجاد نویز در مدار میشه، در تعمیرات 2 موضوع اهمیت زیادی داره. یکیش بررسی قسمت تغذیه و اون یکی خازن‌های مدار. قسمت تغذیه که مشکلش رو برطرف کردم و بورد هم قلمردگی نداشت، پس میمونه خازن‌ها. خازن‌ها یا از نظر ظاهری تغییر شکل میدن یا ظرفیتشون تغییر میکنه. من اول میام از نظر ظاهری خازن‌ها رو بررسی میکنم. با یک خلال دندون روی تک تک خازن‌ها میکشم.
این خازن‌ها هیچ کدومشون مشکلی ندارن، ولی به این خازن توجه کنید. این خازن با وجود اینکه قلمردگی نداره ولی با این حال لق میزنه و این لق بودن غیر عادیه، پس اون رو تعویض میکنم. این خازن به احتمال زیاد به دلیل ایجاد گرمای مقاومت ها بود که اینطوری خراب شد. خب حالا یه خازن دیگر رو با همون ظرفیت و ولتاژ جایگزین قبلی میکنم. این خازن مربوط میشه به قسمت تغذیه. اگر از ویدیو خوشت اومد حتما لایک کن. میبینید با تعویض یک خازن مشکل ایجاد نویز در ساب رو برطرف کردم، ولی دوتا بلندگوی چپ و راست هنوز نویز داره. از اونجایی که قسمت ورودی صدا به آیسی آمپلیفایر وصل نیست، پس میشه حدس زد که خود آیسی آمپلیفایر دچار مشکل شده. آیسی استفاده شده در این مدار آیسی TDA 7377 هست. این آیسی خیلی به دما و ولتاژ حساسه و از اونجایی که این مقاومت خیلی نزدیک به آیسی و خیلی داغ میکنه، پس برای این مقاومت یک خنک کننده میذارم تا گرمایی که ایجاد میکنه به بقیه قطعات آسیبی وارد نکنه. خب حالا میخوام این خنک کننده رو نصف کنم و مقاومت رو داخلش بذارم و با چسب سیلیکونی اون رو روی صفحه آلومینیومی بچسبونم. اگر از ویدیو خوشت اومد حتما لایک کن. حالا دمای قطعه خیلی کمتر از قبل شده و این دقیقا همون چیزی بود که میخواستم. بعد از اینکه کارم تموم شد، اسپیکر رو میبندم. خب حالا نوبتی هم باشه نوبت تست کردن دستگاهه. خب همونطور که میبینید و میشنوید هیچ صدای نویزی دستگاه تولید نمیکنه و با تعویض چند تا قطعه این دستگاه شد مثل روز اولش. خب حالا یک موسیقی پخش میکنم تا ببینم عملکردش به چه صورته. ممنون که تا آخر ویدیو با من همراه بودید. اگر از این نوع ویدیو خوشتون میاد حتما کانال رو سابسکرایب کنید و اگر از این ویدیو خوشتون اومد حتما لایک کن و اگر نظر یا پیشنهادی داشتید حتما اون رو کامنت کنید. تا ویدیویی بعد، بدرود.